بنام خدا. سلام دوستا، امیدوارم که جور و صحتمند باشین و خوش آمدین در این ویدیو. دوستا در این ویدیو بعضی مشکلاتی که کمیونیتی از ما داره درباره ازو کسته گپ میزنیم. خیلی مشکلات را که شما هم خبر دارین، مثلا مشکلات سیتیزنشیپ است، مشکلات ویزای پارتنر، ویزای همسر و ویزای فامیلی است. امروز کسته درباره سیتیزنشیپ کسته گپ نمیزنیم. امروز مخصوصا درباره ویزاهای همسر و ویزاهای فامیلی کسته گپ میزنیم. دوستا شما خبر دارین که پروسس تایم یا مو تایمی که کارای شما میتونه پیش برد در گیری میگریشن است بسیار طولانی است. شما هم خبر دارین. درباره ازی کسته گپ میزنیم. یک پارلمان کسته بعد از اینکه دوستا یک پتیشن یک دادخواست یک چند ماه پیش کسته ساین کرده بود، باز دزو طریق پارلمان چیکار کرده؟ یک کمیته را تشکیل داده که اونا امی گپی مردم را گوش کنه. امی کسایی که برای ویزاهای همسر و برای ویزاهای فامیلی اپلای کرده گپای از نار کسته بتونه گوش کنه. و مخصوصا شما در این قسمت کسته شما میتونین خیلی یک نقش مهم را داشته باشین. خیلی از دوستا زیادتر وقتا فکر نه که امی قدرت نداره که مثلا بعض چیزا را چینج کنه، لیکن چون سیستم کسته خیلی امتا سلو است، آهسته است، از او خاطر شما میتونین در این چی شرکت کنین تا بتونین امی سیستم را کسته یک کمک چینج کنین. و درباره ازی کسته پیش از اینکه زیادتر ما درباره ازی در تفصیل گپ دهیم، ما آقای علی کسته معرفی نیم. آقای علی کسته یک لو استودنت است در لتروب یونیورسیتی، یعنی حقوق میخوانه، و همزمان داریم خانم کیت جکسن رم که یک وکیل مهاجرتی است. اینا درباره ازی بهتر کسته میتونه مور زیادتر معلومات بده. بیشتر از او کسته ما اول استارت من قد آقای علی که درباره ازی کمیتی کسته قد شما یک کمک گپ دهیم. بسیار تشکر. اموتر که آقای اکرم قد شما گپ زد درباره ازی کمیتی. حکومت کمیتی تشکیل داده و این کمیتی کارش می است که مشکلات مردم رو گوش کنه. اما مشکلات که مردم در پیش ماده از خاطر امزی فامیلی ویزایشی و پارتنر ویزایشی، مثال طور پر بسیاری مردم ها است که از بسیار طویل عرصه صبر کرداری است بلده فامیلی خو، لیکن امو کارای فامیلی ازنا کیسای فامیلی ازنا جور نمشه. دیگه اینا شما میتونین امو گبای خوره مشکلات خوره در زی کمیتی شما بگین و یگو گزارشات اگر دارین و تجویز اگر دارین قضیه کمیتی بگین تا که کمیتی کسته امو گزارشات شما را و تجویزات شما را در شکل یک ریپورت جور کنه و حکومت را بده. و امکان داره حکومت در مستقبل کسته امی گزارشات شما را مد نظر یشته امی سیستم را آسان کنه تا که مردم ها کسته امی مشکلات چی حل شنه. دیگه درباره از این کمیتی کسته پیش از ماست خانم کیت جکسن اینا میتونه درباره از این کمیتی قضیه شما در تفصیل گپ بگه. سلام علیکم. نامش ما کیت جکسن است. یک وکیل مهاجرتی هستم. شماره من از ما 1281909 است. دوستا پیش از اینکه درباره ازی کمیتی کسته در مفصل گپ دهیم، ما به حیث یک ترجمان گسته اینجا چی منم پیش منم. البته ما پروفیشنال ترجمان نیستم، اگر کتم کمی و کاستی باشه ما پیش از پیش کسته معذرت میخوایم. Okay, so the Senate inquiry is looking at partner and other family visas. So this includes visas for children and visas for parents. دوستا امی کمیتی که تشکیل شده اینا در مختلف ویزاها کسته توق منا چک منا که چی مشکلات وجود داره. مثلا ویزاهای پارتنر است، ویزاهای همسر، ویزاهای parents یعنی والدین، ویزاهای مثلا child یعنی اطفال و مختلف ویزاهای دیگر را کوشش منا چک منا که چی مشکلات وجود داره درباره ازو کسته تشکیل شده. And so we really encourage you to share your opinions and to have a say in changing this system. دوستان محترم که خبر دارین شما یک کمک اضافه مگیم در اینجا این خبر داریم که بسیار همی پروسس کارهای خیلی ها کسته طولانی شده و خانم کیت جکسن هم میره مگه که شما کسته در زی شرکت کنین. ما شما را خیلی تشویق کنیم که در زی شرکت کنین، امو گپ خوره آواز کسته بتنین برسندین که تا سیستم را کسته همین سیستم را بتنه چینج کنه. So some of the things that you might like to write to the committee about are the policy known as Ministerial Direction 80, which is basically a policy that means that partner visa applications or other family visa applications that are sponsored by someone who came to Australia by boat, who hasn't become an Australian citizen yet, unless there are what they call compassionate and compelling circumstances to start processing that application, often it is just pretty much on hold and people have to wait a very long time for it to be finalised.
دوستان از این قسمت در بین زو چیزایی که شما ذکر کردنی هستین بعضی چیزا رو شما میتونین مد نظر بگیرین. مثلا یک از چیزایی که پالیسی هایی که دولت داره درباره مینیستریال دایرکشن 80 است. این یک پالیسی است که کسایی که از طریق کشتیانده و تبال سیتیزن نشته اونا کسته مو کارا پروسس کارا از بسیار سلو است، بسیار آهسته است. تقریبا فکر کن که کارش پیشت نموره. امزو خاطرم شما کسته درباره زیم کسته میتونین در اونجا ذکر کنین که ما یک ایش البته ما یک کم اضافه منم شما میتونین که درباره زو ذکر کنین که ما از طریق کشتی هم دوم اگه از طریق کشتی هم دین و درباره زی گپ دین که چقدر امی پالیسی که دولت دارد شما رو مثلا متاثر کرده. So as Akram said, it's really important that you share your voice and you share your experience, because the information that you provide will be used to make recommendations to the government. So if they can see that, you know, this policy is destroying people's lives, which it is, then that's all the more reason for them to hopefully change this policy. دوستان شما رو تشویق منی که بار اینجا آواز بلند کنین، اما تجربیاتی که شما دارین شما باید اونا را شیر کنین قد از نه، یعنی در میان بلین از خاطر ازی که امکان داره مثلا فکر کن زیادترین نفرها اونجی برم و تجربه‌ای که اونا داره درباره از نه متاثر کشیده امی سیستمی که پالیسی که اینا داره. کمیته کسته ای پیشنهادهای خرک کسته باز دولت را میده، دولت کسته زیر نظر میگیره. اگر هر قدر زیادتر ما اونجی مردم تجربیات خورا شیر کنه در این طریق کسته او را دولت کسته کم شد امکان داره سیریس تر بگیره، یعنی جدی تر بگیره. One of the other issues that you might like to comment on is that in 2016 the policy changed for who could be included in certain family visa applications. So unfortunately children who are under the age of 23 are able to be granted visas as dependent children. But if they're over 23, unfortunately, unless they have a disability or something that prevents them from working, then usually they're not able to get a partner visa as a dependent child. دوستای درباره یک پالیسی دیگه هم که شما میتونین اما آواز خراب بلند کنین. این پالیسی چیه؟ در متاسفانه در سال 2016 در نوامبر سال 2016 این پالیسی جوش شده بود که کسایی که اگر مثلا برای پارتنر ویزا اپلای نه فامیلی خرا میخواید اینجا بیره، اگر مثلا چایلد از نه یا اطفال از نه کسته زیر 23 باشه اونا را میتونه اونا را بیره. لیکن اگر مثلا نمو طفل از نه کسته 23 یا به 23 بالاشته باشه اونا را آورده نمیتونه. از خاطر شما میتونین اگر واقعا شما را پالیسی هم متاثر کرده شما باید دیر ذکر کنین، چون حداقل مو کمیته کسته باید درباره کسته خبر داشته باشه. And just add to that about the disability. بخشش باشه یک چیز دیگه ای که مازیان دافت دوستا ایر گفتی که کسایی که زیر 23 باشه اونا را میتونه بیره، اگر 23 یا 23 بالا باشه آورده نمیتونه. لیکن در اینجا کسته یک استثنایی است که کسایی که مثلا اگر یک طفل چی فکر کن 23 یا 23 بالا است لیکن اونا معلول است یعنی دیسیبل است باز از اون نگاه کسته میتونه بیره، لیکن اگر چانچ جور باشه باز اونا کسته نمیتونه بیره. One of the other issues that you might like to share your thoughts on is that in November this year, the policies are going to be changing so that people who apply to sponsor someone on a partner visa application will need to have a certain level of English, and also people who apply for a permanent partner visa will also need to have a certain level of English. دوستای محترم شما درباره یک چیز دیگه میتونین گپ دین که امیت معلوم میشه که در نوامبر 2021 دوستایی که مثلا میخواد پارتنر ویزا درخواست بده اون کسته باید تست انگلیسی بشه و کسایی که مثلا از اون طرف میه بعد از وقت که برای پرمننت پارتنر ویزا یعنی برای ویزای همسر دائمی کسته میخواد اپلای کنه اون هم کسته باید نشان بده که انگلیسی یاد گرفته امکان دارم تست از نابگیره. همزو خاطر شما اگر در دزی قسمت تشویش دارین درباره از این کسته ذکر کنین که بعضی کسته به خاطر مختلف وجوهات است که شما مثلا شاید بعضی انگلیسی یاد نگرفته یا مشکلات داشته شما میتونین را شیر کنین در اونجا آواز بلند کنین تا کمیته درباره از این کسته خبر داشته باشه. Another issue which we briefly touched on before is processing times.
So it would be good for you to share your thoughts about the processing times for visas and also about the fees that people need to pay for the various visas. دوستا یک چیز دیگه ای که مختصر درباره شکم گپ زدید درباره همی شما میتونید اونجا درباره پروسسینگ تایم یعنی که چقدر وقت میگیره که می کارای از شما کستا پروسس نسه شما میتونید درباره از اون گپ دین که آیا واقعا همی چقدر طولانی است شما اگر مثلا میفهمین که واقعا طولانیه در نظر شیم شما میتونید درباره از گپ دین و همزمان بعضی از دوستا شاید اگر مثلا فیس ازیه اگر برای فیسی همزی ازی که شما میتونید ویزای هم بخشش باشه همسر خب میخواین بایرین انزن ما is it $7,715 just for the primary applicant. مثلا 7,714 did you say 14 15 تقریبا نزدیکای $8,000 میشه مثلا برای امکان داره برای خیلی شاید اوکی باشه لیکن برای بعضی کسا شاید خیلی سخت باشه گران است گران باشه شما میتونین درباره زیم کستا اگر مثلا مفهمین واقعا سخته برایش شما میتونین اورم کستا دمزو اونجا ذکر کنین. And also, you can give your feedback and your ideas about how immigration provides the service as well. So, whether or not they respond to emails, or whether or not they, how they conduct the interviews, or how they make their decisions. Those sorts of things are also part of the review. شما دوستان میتونید اونجا ذکر زیرم کنید که آیا مثلا ایمیگریشن کستا ایمیلشم جواب میده تلفنشم جواب میده سه یا مثلا چطور قدر شما برخورد مناسه در این قسمت هم شما میتونید اونا را اگر مثلا میفهمین که ایمیگریشن قدر از شما سه برخورد نمونه یا مثلا ایمیلشم جواب نمیده شما میتونید اونجا هم کستا کپتین چون کمیته بلدیمزی جور شده که اما آواز شما رو گوش کنه چی مشکلات داره تا اونا بتونه اونا را گوش دولت کستا برسیدن. Something that's really important to understand is that this is a review of the system. So they're not looking at your particular visa application or anybody else's particular visa application. It's about the whole family visa application process and system. دوستای این ویزا امی کمیتی که جور شده مخصوصی برای یک مخصوص کیس جور نشده کیس فامیلی که اونا را چک کنه این برای عمومی است برای پورا سیستمی امی فامیلی ویزا و پارتنر ویزا است که اونا را چک کنه چی مشکلات وجود داره تا اونا را کسته بتونه پیشنهادات را کمیتی بیده در دولت تا امی سیستم کسته چنج شونه. The good news is that the committee is accepting submissions in English and other languages. So if it's easier for you to write in Farsi, then you can write in Farsi and the committee will arrange for your submission to be translated. شما میتونین که در فارسی و در انگلیش کسته شما میگبای خود را قدی کمیتی بگین و اگر در انگلیش شما میتونین خب بسیار خوب است اگر شما در انگلیش نمیتونین گبای خوب بگین در کمیتی شما میتونین در زبان فارسی بگین و کمیتی خودون چی کسته اینا را ترجمه مونه در انگلیسی زبان. Please don't miss this opportunity to hopefully change a very unfair system. The submissions need to be lodged by the 30th of April. خواهید فرصت در شما میس نکنین بسیار مهم است برای شما دیگه آخری تاریخ از است 3 اپریل آخر امزی ماه دیگه شما میتونین تا تاریخ امی گزارشات خو و امی تجویزات خو را قدی کمیتی شیر کنین بگین خزنا. When the committee has received all of the submissions from the public, it will go through and review them and then prepare a report with a whole lot of recommendations to the government. This report will be presented to the government in August this year. شما می گزارشات قدی کمیته که گفتین بس کمیته که می گزارشات شما را در شکل یک ریپورت جور مونه و تا آگوست امزی سال کستا اینا می ریپورت را در حکومت میده. So please join us and make a submission so that we can see a very different and very fair, hopefully, system for family visas. دوستای محترمی بسیار خوب فرصت است که شما این فرصت را کسته از دست ندین مخصوصا امی سیستمی که مثلا پروسس تایم کسته بسیار طولانی دور دراز است و خیلی از دوستا از فامیلیش جدا است شما کوشش کنین امی آواز کسته دزی کمیتی برسنین تا شما بتونین امی
کمیته بتونه پیشنهادهای خواست در دولت بدید و در این طریق کست ما بتونیم سیستم را چنج کنیم و ما شما خواهش منه که شما در زی شرکت کنین از خاطر زی که می موقع است که شما آواز خود بتونین برسونین. دیگه زمان هستم مثلا کمیونیتی واقعا پاور نداره، قدرت زیر نداره که مثلا خیلی چیزا رو چنج کنه، لیکن امی موقع است، امی فرصت است که شما بتونین در زی شرکت کنین. And to be honest, we don't know if the government will accept the recommendations, but we're doing our best. And Akram has a lovely proverb, Hazaragi proverb about this. دوستایی را ما باید خبر داشته باشه که امکان داره مثلا تا اون چیزا شما رو گوش کنه کمیته و او را اما پیشنهادهای خود اما تجویزات خسته حکومت را بدیه، لیکن معلوم نیست که تا چه حد را اونا کسته امی پیشنهادها را کسته عمل خواهد کرد. لیکن امی بهترین موقع است که شما آواز خود برسونین. مثلا در آمیانه در بین از ما و شما میگه تا که نلغه کسته گریه نکنه آبیش کسته مثلا اونا را شیر نمیده. واقعا ما متاسفه باید ما در اینجا حصه بگیری تا مثلا اما آواز خود کسته بتونی برسندنی. امی زمان است که ما یک قدرت داره بتونی اما آواز خود برسندنی تا بعضی سیستمی که مثلا امی تر مایده است اینا رو ما بتونی چینج کنی. So thank you very much for your time and your interest. تشکر دوستا از اینکه میخواست ویدیو رو گوش کردین و تشکر آقای لیک شما میدین. Thank you Kate for coming and sharing the content. دوستا خیلی مهم است که شما در شرکت کنین. از یک زیادتر نمیخوایم بگیم و تشکر. روز خوش.